سلام میکنم به همکاران عزیز. متاسفم که فرصت نشد در محفل صمیمی شما شرکت کنم. میدونیم یکی از فواید دموکراسی استقلال دادگاه هاست و وقتی که یک حکومت استبدادی مانند ایران که استبداد دینی در اون حاکمه، اولین کاری که میکنن استقلال قوه قضاییه را از بین میبرند. دادگاه‌های مستقل چون میتوانند حق مردم رو مطالبه کنند، بنابراین ابزاری هستند برای جلوگیری از ستم. به همین دلیل بایستی استقلالشون از دست بدن. اجرای عدالت و فرشته عدالت دو بال داره، قاضی و وکیل. در مورد قضاوت زیاد میشه حرف زد و فقط به صورت خلاصه بگم که کسی که میخواد قاضی بشه بایستی از صافی‌های متعددی عبور بکنه و سرسپردگیش به رژیم جمهوری اسلامی رو ثابت بکنه. اما وکالت یک شغل آزاده. به نظر میرسه که وکلا بایستی استقلال بیشتری داشته باشند، اما در ایران اینطور نیست. با تصویب چندین قانون که تماما هم مغایر با موازین حقوق بشر و استقلال وکلاست، انواع اقسام محدودیت ها رو برای این حرفه گذاشتند، از جمله اینکه 18 سال قانون وکلا تعطیل بود و فقط به وسیله نماینده قوه قضاییه یعنی آقای افتخار جهرمی اداره میشد. بعد از اینکه بازگشایی شد، فوراً یه قانون تصویب کردن که کسانی که میخواهند عضو هیئت مدیره بشوند بایستی مورد تایید دادگاه انتظامی قضات و در حقیقت وزارت اطلاعات باشن. و از اون تاریخ که قانون وکلا بازگشایی شد، ما هرگز نماینده‌ای نداشتیم که از خود ما باشه. تا همین حدم بالاخره راضی بودند، اما باز قوانین بیشتری تصویب شد تا حدی که این شغل رو کاملا در حد یک شغل خرده فروش تجاری قرار دادن که به کوچکترین اختلاف نظری که با دادگاه پیدا میکرد میتوانستن شغلش رو، پروانه‌اش رو باطل بکنن. اما کار به اینجا هم خاتمه پیدا نکرد، بلکه رفتن سراغ وکلایی که حسب وظیفه وکالتی دفاع میکردند از کسانی که مظلومانه دستگیر شده بودند. تعداد زیادی از وکلا زندان رو به این دلیل تجربه کردند. من هم یکی از اونا. وقتی که به کوی دانشگاه تهران در 18 تیر حمله شد، یک دانشجو کشته شد و تعداد زیادی زخمی شدند. من وکیل خانواده دانشجو بودم که کشته شده بود، عزت ابراهیم نژاد. شاهدی داشتم که مطالب مفیدی رو اظهار میکرد، اطلاع داشت که میتوانست در معرفی قاتل و همدستانش دادگاه رو یاری بکنه. با موافقت خود شاهد او رو به دادگاه معرفی کردم، اما
به جای اینکه متهم یعنی رئیس پلیس و چند بسیجی که در این پرونده پاشون گیر بود دستگیر بشن و یا حداقل اونها رو احضار بکنم برای بازجویی، ناگهان من و شاهدم دستگیر شدیم و هر دوتا هم در دادگاه به چند سال حبس محکوم شدیم. درخواست تجدید نظر کردم و تا فاصله‌ای که دادگاه تجدید نظر تشکیل شد من برنده جایزه صلح نوبل شدم و خب دادگاه فکر میکرد که برای یک چنین مسئله هزینه سیاسی سنگینی بایستی بده. در نتیجه حاضر شدن زندان من رو به جزای نقدی تبدیل بکنن. این پول زور رو من صرفاً به خاطر دفاع از موکلم پرداختم. اما همه شانس من رو نداشتند که برنده جایزه صلح بشن و بیگناه صرفاً به خاطر اشتغال به حرفه وکالت و وظیفه وکالتی سالها زندان رو تجربه کردند. از جمله نسرین ستوده که چند سالم زندان بود و الان هم که بیرون زندانه در حقیقت به خاطر معالجه است. او آزاد نشده، منتها اگر بیرون از زندانه به خاطر این است که باید درمان بشه. و وکلای دیگری هستند در زندان که صرفاً به جرم دفاع از موکلین خودشون زندان رو تجربه کردند. مایلم نام ببرم از یکی از همکاران شجاعم که بیش از 4 سال الان در زندان اوینه، به نام محمد نجفی. نجفی از معترضینی که در شهر محل اشتغال او یعنی شهر عراق به خاطر تظاهرات دستگیر شده بودند در سال 96 و 98 رایگان دفاع میکرد و این گناه بزرگ اوست که از آدم مظلوم مجانی دفاع کرده. 4 سال زندان بود. همین بیش از این مدت هم باید در زندان بمانه تا این حبس غیر عادلانه رو به پایان برسونه. ممنونم از اینکه صدای همکاران دربند خودتون در ایران هستید. لطفاً اعتراض بکنید به زندانی شدن وکلا در ایران. موفق و پایدار باشید.